ببخشید. بله. یه دختری الان کنارم بود ولی نیست. تیشرتش هم سیاه بود. شما ندیدین؟ نه. راستش من جلوتر بودم، اونم پشت سرم. شما که پشت سر من بودین اونا ندیدینش؟ نه من کسی رو ندیدم. یعنی هیچی ندیدین؟ گفتم که ندیدم. باشه خیلی خوب، ممنونم. مامان این چه کاری بود ها؟ میدونی چقدر نگرانت شدم؟ مامان داشتم شوخی میکردم. این چه شوخیه؟ اگه پیدات نمیشد میرفتم کلانتری. من همینجا بودم. ببخشید. مامان حرف نزن. ورزش نمی کنیم. بیا بریم. گفتم که ببخشید. زود باش. داداش بله برات بالوم آوردم. باشه بذارش همونجا. کجا بذارم؟ بذارش رو سرم. اینم نظر خوبیه. داری چی کار میکنی؟ خودت گفتی رو سرت بذارم. من بگم خودتو بنداز تو چاه تو میندازی، آخه چه کاریه؟ باشه فهمیدم. متاسفم. هی فری وایسا صبر. تا شما شروع کنین منم چاییو میارم. نه به زحمت از چرا هم صدا کن. قبل از ساعت 8 صبحونه نمیخوره. رژیم غذاییش خراب میشه. مثل شما نیست هر وقت دلش میخواد غذا بخوره. مامان ببخشید دیگه این کارو نمی‌کنم. با من حرف نزن. پس شما با من حرف نزن. با تو حرف نزنم با کی حرف بزنم؟ مگه به جز تو دیگه کیو تو این دنیا دارم؟ آخه برای همین میگم ببخشید. باشه صابونو نخوره ولی میتونه که 2 دقیقه پیش باباش بشینه. اومدی؟ صبح بخیر. صبح تو هم بخیر. صبح بخیر دایی؟ نه صبح بخیر دخترم. چطوری دخترم؟ خوبم ممنون. بچه ها بیاین صابونه بخورین. ممنون داداش. رباب دانشگاهش دیر میشه. بریم. کجا میری؟ رباب؟ بله مامان الان میام. مامان یه لحظه شما برید منم الان میام. گوش کن. فردا دانشگاه کنسرت علی ظفره. میری؟ رباب. چی گفتی؟ نشنیدم. یه بار دیگه بگو. گفتم داداشم بیش از حد جذابه. زیاد نگاه نکن چشمش میزنی. مگه من چشمم شوره؟ باشه ببخشید. من خوردشون میکنم. فریم کاملا دیوونه است مامان. میگه بریم کنسرت علی ظفر که تو دانشگاهست.
ولی من بهش گفتم نمیتونم بیام. خوب گفتم نه؟ چند بار بهت گفتم تو نمیخواد کاری کنی ولی گوش نمیدی. ببین چقدر داره خون میاد. خدای من. صبر کن الان چسب سخت میارم. لعنتی. این چاقو خیلی تیزه. برای همین عمیق بریده. باید حواستو جمع میکردی. مامان چرا گریه میکنی؟ نه داشتم پیاز خورد میکردم. ببخشید مامان، دیگه پایین نمیرم. میدونم دوست نداری اونجا برم. ببخشید. عزیزم من مانعت نمیشم اگه میخوای بری. فقط ازت میخوام وقتایی که من خونم جلوی چشم کنارم باشی. وقتایی که نیستی دلم خیلی برات شور میزنه. این دست خودم نیست. نه مامان، من اینجا کنارتم. خیلی خوب، من برات املت درست میکنم. خب الان خوبی؟ آره من خوبم. تو برو استراحت کن. میخواستین اینو برداریم؟ آره تو اتاق جا گذاشته بودم. ممنون. راستی اگه گرسنت شد از یخچال غذا بردار. گرم کن بعد بخور. سرد نخوری یا باشه؟ اگه چیز دیگه هم خواستی میتونی همش رو حفظم. نباید به چیزی دست بزنم، نزدیک گاز نشم و مراقب خودم باشم. اگه گرسنم شد غذا برمیدارم و داخل ماکروفر میذارم و میخورم. آفرین دخترم. خداحافظ. این چه بیادبیه؟ ببخشید من ندیدمتون. یعنی چی ندیدی؟ دیدی که داشتم از بالا می اومدم. از عمد اومدی پیش روم ها؟ آخه چرا عمدی بیام؟ شما زندایی منو با اینجور اسم صدا نزن. با تو هیچ نسبتی ندارم. خیلی خوب باشه، من هیچ نسبتی با شما ندارم، ولی حداقل بذارین از خودم دفاع کنم. که چی؟ که یه دفاع الکی تحویلم بدی؟ راستشو بگم دروغ گفتن همیشه یکی از عادتهای مردای این خونه بوده. پسر با من این؟ تو همون پسریه توی پارکی؟ آره. دنبالمون تا خونه اومدی آره؟ آره. چرا؟ راستشون دختری که همراهتون بود. اون دخترمه. من فکر کردم خواهرتونه. راستش من ازش خوشم اومده. اون الان عقد کرده. هفته بعدم عروسیشه. میای؟ واقعا؟ بله. ببخشید من نمیدونستم. حالا که فهمیدی اگه یه بار دیگه اینجا ببینمت کاری میکنم که 7 پشتت بیاد جلوی چشمت. فهمیدی؟ داری به چی نگاه میکنی؟ گم شو از اینجا. بگو ببینم خوشگله. دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگل. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. عمه جون عزیزم تو واقعا گفته اومدی؟ بودم که میام.
امروز دانشگاه نرفتی؟ نه آخه امروز تربیت بدنی داشتیم. شما که میدونین مامان دوست نداره من اونجا ورزش کنم. برای همین امروز خونم. کار خوبی میکنه. تو که مراقب نیستی. یادت دوران مدرسه همیشه زخمی میومدی؟ ولی میدونین یه خبر خوب براتون دارم. قراره تمام امروز رو من با شما بگذرونم. او عالیه، این خیلی خوبه. دستت چی شده؟ این هیچی چیزی نشده. چطور؟ داشتم پیاز خورد میکردم که یه دفعه برید. حتما زهرا دعوت کرده. خیلی. عمه من از بریدن دستم ناراحت نشدم، اما با دیدن مامانم ناراحت شدم. مامان اینقدر گریه کرد که منم گریم گرفت. تو همه ی دنیای اونی. هیچ مادری اینجوری عاشق نیست. اما شما هم خیلی بچه‌هاتون رو دوست دارین. آره، اما نه به اندازه مامانت. همینطوره. عمه اون چیه؟ آلبوم عکسه. چه آلبوم قدیمی؟ من اینو قبلا ندیدم. ببینمش. آره ببینش. اینا که خیلی عکسای قدیمیه. عکسای عروسیتونه؟ عکسای عروسی و بقیه چیزا. این شمایی؟ خیلی خوشگلین، درست مثل ماه شب 14. الکی نگو. اما این کیه؟ اشر؟ این عکس مال زمانیه که اشر هنوز نیومده بود. پس این کیه؟ این بابای توه. بابا کاملا شبیه اشره. اینطوری نیست، در واقع اشر شبیه باباته. قیافه، قد، زیبایی اشر کاملا شبیه اشفاقه. حتی بعضی از رفتاراش هم شبیهشه. این کیه تو بغل مامان؟ منم؟ تو که اون زمان به دنیا نیومده بودی. پس اشره. اشره؟ مامان اشرم بغل میکرد؟ آره، چرا؟ راستش مامانت قبلا خیلی مهربون بود. فقط یه خورده لجباز بود. رفتار الانشو میبینی؟ قبلا اینجوری نبود. خیلی عکسای قشنگیه. به نظرم لازمه یه بار دیگه چک کنی. باشه حتما. باید کاندیدای خوب رو انتخاب کنی. مطمئن باشین. نمیشه که یه مصاحبه هم از ما بگیری؟ چی شده؟ نمیگی بشینم؟ فکر کنم نمیخواد چیزی بگی. باشه خودم میشینم. الان با رئیس قرار دارم. واقعا؟ همکارت ارشدت اومده اتاق تو میخوای تنهاش بذاری یا از اینجا بری؟ این رفتار غیر حرفه‌ای ازت بعیده. کار مهمی داری؟ آره، استخدامای جدید داره میرسه، ولی به من نگفتین. یا فکر میکنین که ضرورتی نداشته؟ خب در مورد استخداما همه ی اطلاعات توی پرونده است و اون پرونده قبلا روی میز شما گذاشته شده. فکر میکنم شما لازم ندونستین ببینینش. آره، راجع به اون پرونده میخواستم حرف بزنم. فکر کردم که بریم بیرون یه قهوه بخوریم و راجبش حرف بزنیم. ببخشید ولی من جایی نمیرم. اگه چیزی هست میتونین همینجا بگین. لطفاً زهرا، با کارمندای دیگه که میری، پس چرا با من نه؟ آقای راشد قریشی، شما در اینجا یه اشتباهی تلاش میکنین. اگه راستش رو بگم این بی محلیتون رو درک نمی کنم.
یعنی حتما بدی دیدی؟ من با اعتبارم، پول دارم و از خانواده خوبیم، ارشد شما هستم و از همه مهمتر این که مثل خودتون مجرد هستم. این که ارشد من این اصلاً به این معنی نیست که هرچی دلتون میخواد بگین و باعث بشین که من بی‌ادبیتون رو تحمل کنم. اگه دیگه کاری ندارین لطفاً هر چه زودتر از این اتاق بریم بیرون. ببخشید، شما ارشدتون رو از اتاق بیرون میندازین؟ آره؟ راستش تا الانم مراعات شما رو میکردم اما دیگه نه. حالا میرین یا نه؟ قرار نیست جایی برم، همینجا. میخوام بدونم که چی کار میکنی؟ به پلیس زنگ میزنی یا به نگهبان؟ زنگ بزنی لطفا. ای وایسا، داری کجا بودی؟ شما که گفته بودین منو از اینجا بیرون میکنین اما خودتون رفتی؟ داری شوخی میکنی؟ هنوز که اول آوریل نشده. شوخی نیست، دلیلش چیه؟ یه دلیل شخصیه. نمیفهمم این چه جور دلیل شخصیه که من نمیدونم. نمیتونم بگم. آشفته به نظر میرسی. استعفاتو پیش خودم نگه میدارم اما امضا نمیکنم. اگه حس کردی نمیخوای استعفا بدی بیا بگیرش. تصمیممو گرفتم. گفتم که الان آشفته ای. یه چند روز مرخصی بگیر، بعدش هم میتونی با رباب بری تعطیلات. برو خونه. اگه خارج از کشورم میخوای بری شرکت باهات همکاری میکنه. چرا دبی نمیری؟ متاسفم، نمیخواستم ناراحتت کنم. 2 روز دیگه میبینمت. اما اگه نداری، اگه یه کلمه دیگه بگی به رباب زنگ میزنم. فقط برو استراحت کن. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. عمه، بله دخترم. نخ و سوزن کجاست؟ نخ و سوزن توی اتاقم داخل کموده، ولی اونا رو میخوای چیکار کنی؟ دکمه پیراهن اشر افتاده، میخوام بدوزمش. حتما دکمه اولشه. ها؟ شما از کجا میدونی؟ از بچگی این عادتو داره. همیشه همین دکمه رو میندازه. معلوم نیست باهاش چیکار میکنه. این عادتش هم کاملا به بابای تو رفته. اونم همیشه همین دکمه لباسش میافتاد. رباب نمیخواد بدوزیش. ولش کن. چرا؟ به خاطر اینکه دستات زخمیه دخترم. چرا تو باید کارای خونه منو انجام بدی؟ دستامون قدرام آسیب ندیده. نفهمیدم چی گفتی. عمه دستم خیلی وقت خوب شده. من کاملا خوبم. بازم این درست نیست دختر گلم. عمه ولی من دوست دارم. آره میفهمم، ولی زهرا که دوست نداره. اون نمیذاره که به هیچی دست بزنی. از کجا میخواد بفهمه؟ نگران نباشین. باشه بدوز. داری کاری میکنی زهرا دوام کنه. عمه دوختمش. حالا ببرم آویزونش کنم؟ آره ببر. चोट पड़ी और
और ठेस लगी एक चोट पड़ी और ठेस लगी मेरे सोने पिया मैं हार गई तेरे प्यार की छाया रूठ गई मैं धूप चली मनवार गई मनवार गई तेरे बिन जीना नहीं मेरी जान मैं तेरे बिन जीना नहीं रांझना साजना बेलिया तेरे बिन जीना नहीं मेरी जान मैं तेरे बिन जीना नहीं रांझना साजना बेलिया فری، چرا اینقدر به داداشم نگاه میکنی؟ داداشت اونقدرام خوب نیست. پس بدش به من. باشه، فقط تو اجازه داری نگاش کنی. اگه یکی دیگه بود ببین چی کارش میکردم. چی کار میکنی؟ چشماشو در میاری؟ قبل از تو من این کارو میکنم. راستی با چه بهانه‌ای وارد این اتاق شدی؟ عمه بهم گفت دکمه پیراهن اشر رو بدوز. منم دوختمشو گذاشتم تو کمد. دکمه پیراهن کی؟ پیراهن اشر. نمیشنوم چی بگی. دکمه پیراهن کی؟ بهت بگم؟ آره دکمه پیراهن کی؟ آره باشه الان بذار بهت عکسشو میگم. ببینم. نه نمیذارم. نه نمیشه. نمیشه. اومدم عمه. اشر. بله. سلام. کجا میری؟ من میرم نهار. با هم میای؟ نه منو تا مرکز خرید میرسونی؟ البته. چرا وایسادی منو نگاه میکنی؟ سوار شو بریم. بری باشه. یک ساعته به راننده زنگ میزنم همش میگه الان میام. ساعتو ببین هنوز زنگ یا میگه ماشین خرابه یا میگه تو راه هم و ترافیکه. میدونی امروز تولد بابامه، میخوام براش کادو بخرم. تمام برنامه هامو به هم ریختم، باید کارامو تموم میکردم اما این اصلا نمیفهمم. پس به همین دلیل به من لطف کردین خانم، درسته؟ چه لطفی کردم؟ این که شما به من لطف کردین تا مرکز خرید برسونمتون، وگرنه خب معمولا تو شرکت بینمون حداقل 50 متر فاصله است، نمیتونیم هم دیگه رو ببینیم. مطمئنم متوجه شدی که چرا من تو شرکت 50 متر باهات فاصله میگیرم، چون میدونم اگه بخوام از نزدیکای تو رد بشم تو اینو یه جور طنازی به حساب میاری. و لطفاً اینو نگو که همین حرکت و عشقه. همینو میخواستم بگم، این طنازی نیست، این عشقه. آره میدونستم، برای همین اول خودم گفتم. اشر به تو اصلا این سبک بازی ها نمیاد، همونی باش که هستی، اخمو و قیافه گیر. راستی اگه تو وقت داشته باشی و اگه اشکالی نداشته باشه، این نزدیکی ها یه رستوران چینیه، بریم نهار بخوریم؟ وای اشر، میدونی اصلا تقصیر تو نیست که مدلت اینجوریه. کدوم احمقی بهت یاد داده که این شکلی دخترها رو تحت تاثیر بذاری؟ نه دخترها نه، فقط یک دختر، اونم تو. من؟ شانسی نداری.
چپ ببندیم. ببندیم. اول تو شروع میکنی به ابراز علاقه. जब सांवल मेरे मोड़ मोहार चले हम दिल की बात فکر کنم رسیدیم. باشه خیلی خوب. कांटे क्या दे اونجا نگهدار. क्या देखें بفرمایید. رسیدیم. میبینمت. ممنون اشر. و لطفاً یکی دیگر را برای خودت پیدا کن. خداحافظ. خداحافظ. اگه راستش رو بگم این بی‌محلیتون رو درک نمی‌کنم. یعنی از من بدی دیدی؟ من با اعتبارم، ارشد شما هستم، پول دارم و از خانواده خوبیم و از همه مهمتر این که مثل خودتون مجرد هستم. ببین دایی چه هدیه‌های خوشگلی برات فرستاده، خیلی قشنگن. فری، از کدومش خوشت اومده؟ از همشون خوشم اومده. اینو ببین. هرچند که همشو تو استفاده میکنی. نمیدونم بابا این بار تولدم میاد یا نه. اون حتما میاد. برای همین تماس گرفته. خیلی زود میاد. شما به بابام گفتین که خیلی دلم براش تنگ شده. این که میخوام ببینمش و کنارش باشم. زهرا، سلام مامان. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. میدونم که شما ناراحت شدین. من میخواستم اصلا این بار بابا رو نمیبینم. حتی هدیه هاشم ازش نمیگیرم. لطفاً چند ساعت منو تنها بذار. ببخشید مامان، دیگه اشتباه نمی کنم. ممنونم. ببینم تو آقا صاحبو میشناسی؟ آره که میشناسم. چطور؟ چی؟ فقط به هم گفته که یه خواستگار خوب برای فری پیدا کرد. اون وقت شما نگفتی فریو به کس دیگه ای دادی؟ چرا؟ بهش گفتم که دخترمون نامزد داره و چند ماه دیگه هم عروسیشه. خب بعد اینکه خواستگار خیلی خوبیه، پسر خارج درس خونده و خانواده خوبی داره، پس فکر کردم که چرا به زهرا نگیم برای رباب بیان. تو چت شده؟ زهرا ربابو به غریبه ها نمیده. تازه مگه اشرمون چه مشکلی داره؟ هیچ وقت قبول نمیکنه. چرا قبول نکنه؟ اون از خودمونه، برادر زادمه. اگه زهرا قبول نکرد به اشفاق میگیم. به عنوان پدرش حق داره که برای دخترش تصمیم بگیره، مگه نه؟
به نظر تو تصمیم اشفاق و زهرا راحت قبول میکنه؟ اینا به کنار، اصلا با پسرت حرف زدی که این وسط تو قبول داره یا نه؟ اون که تا حرف از عروسی پیش میاد ناراحت میشه. اشیر اومد، باش حرف بزن. سلام علیکم. علیک السلام. بیا بشین، میخوام باهات حرف بزنم. خیر باشه. خب بهش بگو. این چه حرفیه که راحت نمیتونین بگین؟ بگو ببینم پسرم، کاروبارت چطوره؟ خوبه. خوبه. من و مامانت در مورد عروسیت فکر میکردیم و نظر تو راجع به رباب میخواستیم. رباب؟ به هیچ وجه. دختر خوبیه. شما خوشتون میاد، نه من. مشکلش چیه؟ خوبیش چیه؟ من نمیخوام با شما جر و بحث کنم، نمیخوام ازدواج کنم. انگار حواستون نیست. فکر کردین زندایی به این وصلت راضی میشه؟ این غیر ممکنه. اصلا با خودتون فکر نمیکنین. تو از خودت بگو، رباب به نظرت چطوره؟ بابا من با رباب ازدواج نمیکنم. لطفا شما هم حداقل تا 2 سال دیگه در این مورد حرف نزنین. وقتش بشه خودم بهتون میگم. الو. بله. شنیدی؟ این پسره چه میدونه؟ حتی باهاشم حرف نزده. من میدونم چه دختر خوبیه. شما بهش بگیم. دختر از رگ و ریشه خودمونه. کاملا میشناسیمش. میدونی من از این میترسم که این دختره نخواد با کس دیگه ای ازدواج کنه. شما باهاش صحبت کنین. باهاش حرف میزن. حالا بذار چای ما بخورم. فری چی شده داداش؟ ببینم اینا کار کیه؟ کار تو؟ خب چرا من؟ مگه وقت اضافی دارم؟ پس کی کرده؟ اون دیگه کیه؟ یه جوری میپرسی انگار نمیفهمی. رباب. چرا باید همچین کاری بکنه آخه؟ برو از خودش بپرس چرا منو دعوا میکنی و بازم این کارو میکنه. بهش بگو دیگه لطفاً به اتاقم نیاد. هیچ وقت نمیگم. بیچاره دلش میشکنه. واقعا؟ باشه. پس من به روش خودم بهش میفهمونم. اگه دلخور بشه به خودش ربط داره. چرا عصبی میشی؟ بذار انجام بده. به هر حال که بعداً باید انجام بده. چی گفتی؟ هرگز اجازه بدم هر کی دچار این سوء تفاهم شده بگو تا رفعش کنم.
اشر سلام. علیک سلام. یه سوال ازت دارم. از من چه رفتاری سر زده که احساس کردی تو ازت خوشم میاد؟ چی؟ یعنی نمیتونم. مامان و فری به این خیال خوشن که من و تو میتونیم با هم ازدواج کنیم، اما من بهت رک و پوسکنده میگم هیچ وقت این اتفاق نمیافته. एक चोट पड़ी और ठेस लगी मेरे सोने पिया मैं हार गई तेरे प्यार की छाया रूठ गई मैं धूप चली मनवार गई तेरे बिन जीना नहीं मेरी जान मैं तेरे बिन जीना नहीं रांझना साजना बेलिया तेरे बिन जीना دیدی تیوی ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.